Herkese merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz به دومین قسمت از آموزشمون از سری ویدیوهای آموزش زبان ترکی استانبولی از صفر صفر با کتاب ینی استانبول. توی این ویدیو میخواییم بریم با هم دیگه سراغ صفحه 8 کتاب و همچنین سراغ صفحه 9 کتاب و موارد این دو صفحه رو کامل با هم دیگه یاد بگیریم. پس همراه هم باش تا انتهای ویدیو که قراره علاوه بر این که کلی مطلب جدید توی این ویدیو یاد بگیری لذت ببری از یادگیری زبان ترکی استانبولی. خب بریم سراغ این قسمت. همچنان ما در قسمت باشلانگیج هستیم، یعنی آغاز، همینطور که توی قسمت قبلی ما حروف الفبا رو یاد گرفتیم، الان توی این قسمت میریم اعداد رو یاد بگیریم تا بتونیم وارد فصل 1 بشیم از کتاب ینی استانبول. خب بریم با هم دیگه سراغ این قسمت که نوشته سایلار. سایلار یعنی اعداد. شماره 9 همچون که میبینید برامون نوشته دین لیلیم تکرار ادلیم. دین لیلیم گوش کنیم، تکرار ادلیم تکرار کنیم. خب همچون که میبینید اینجا دین لمه هست، یعنی فایل صوتی رو باید از این قسمت اسکن کنید و فایل رو گوش کنید. من این قسمت رو براتون میذارم گوش میکنیم که شماره 8 هست، کنار سی دی عکس 8 رو براتون نشون داده که نشون بده فایل شماره 8 هست. ما توی این قسمت قرار عدد 1 تا 1000 رو یاد بگیریم. خب اول گوش کنید، بعد من میخونم، همراه من تکرار کنید و یکی یکی قراره عدد 1 رقمی، 2 رقمی، 3 رقمی تا عدد 1000 رو کامل یاد بگیریم. بیر. بیر. بیر یعنی 1. بیر. 2. 2. 2 یعنی عدد 2. 3. 3. 3. 3. 4. dirt. dirt میشه عدد 4. دیگه شما حروف صدادار رو خوب یاد گرفتید دیگه، حروف الفبا رو یاد گرفتید، به خوبی میتونید تلفظ کنید. dirt میشه عدد 4. 5. 5 یعنی 5. 6. 6. 6 یعنی 6. میبینید 6 همونطور که میبینید ای در انتها اومده، ای کوتاه هست، یعنی بدون نقطه هست، اینطوری بگم تو ذهنتون راحت تر بمونه. بنابراین وقتی میخوایم تلفظ کنیم نمیگیم آلتی، حواستون باشه، میگیم آلتو. آلتو. یدی. یدی. یدی میبینید نقطه دار هست، عدد 7. یدی. یدی و کشیده تر تلفظ میشه. یدی. سکیز. سکیز. سکیز میشه عدد 8. سکیز. دوکوز. دوکوز. دوکوز یعنی 9. دوکوز. اون. اون. اون یعنی 10. عدد 10 میشه اون. خب ما الان عدد 1 رو یاد گرفتیم، از 1 تا 9 و همچنین عدد 10 رو هم یاد گرفتیم. حالا میخوایم بریم سراغ اعداد 2 رقمی. اعداد 2 رقمی به چه شکله؟ خیلی راحته، کافیه که شما 10 گان رو بنویسید و کنارش 1 گان رو قرار بدید. به عنوان مثال من این گوشه براتون می نویسم، میخوایم بگیم 11. 11 چی میشه؟ اول 10 گان رو باید بیان کنید دیگه. پس اول شما باید 10 گان رو بیان کنید و بعد از اون باید چی بیان کنید؟ 1 گان رو بیان کنید. 10 گان چیه؟ وقتی میخوایم بگیم 11، 10 گانمون یعنی 10 دیگه، پس می نویسیم اون. 1 گانمون میشه چی؟ میشه بیر. میبینید به همین شکلی که اینجا نوشته، اون بیر یعنی 11. 12 چی میشه؟ یعنی 10 2. به این شکل دیگه، یعنی تو ذهنتون به این شکل تلفظ کنید که قراره اون که به معنای 10 هست به اضافه 1 بشه که بشه 11. اون بیر به این شکل. پس با هم دیگه گوش کنیم و یکی یکی با هم بخونیم. اون بیر. اون بیر. اون بیر. 11. اون ایکی. اون ایکی. اون ایکی. 12. اون ایچ. اون ایچ. اون ایچ. 13. میبینید اون ایچ بغلش کنارش 3 اومد شد 13. اون ایچ. اون دورت. اون دورت. اون دورت. 14. اون بش. اون بش. اون بش. 15. 16. 16. 16. 16. 16. میبینید به همین راحتی 10 گان رو داریم میگیم و کنارش 1 گان رو قرار میدیم. بعدی رو گوش کنید.
On yedi. On yedi. Hefteh. On sekiz. On sekiz. Hejdeh. On dokuz. On dokuz. نوزده. میبینید همینجور که اینجا دیدید از یازده دیدید تا پایین تا نوزده، من اینطوری براتون علامت بزنم، دهگانشون میشه ده دیگه و کنارش عدد یکان رو قرار دادیم. حالا بریم سراغ یادگیری عدد بیست. بیست میشه چی؟ گوش کنید. یرمی. یرمی. یرمی یعنی بیست. همینطور که دارید میبینید یرمی یعنی بیست. خب حالا دهگان ها فرق میکنه، پس ده شد اون، بیست شد یرمی، سی میشه اوتوز. گوش کنید. اوتوز. اوتوز. اوتوز یعنی سی. دهگان بعدی چهل میشه. گوش کنید. کرک. کرک. کرک یعنی چهل. میبینید حرف صدادارش ای کوتاه هست، میگم کرک. کرک. الی. عدد پنجاه میشه الی. الی. پنجاه. آلتمش. آلتمش. آلتمش یعنی شست. آلتمش. یتمش. یتمش. یتمش یعنی هفتاد. سکسن. سکسن. سکسن یعنی هشتاد. دوکسن. دوکسن. دوکسن یعنی نود. و بریم با هم دیگه عدد صد رو یاد بگیریم. یوز. یوز. یوز میشه عدد صد. خب من تا اینجا تا عدد 99 رو میخوام بهتون بگم. یاد گرفتید دیگه برای اینکه بیان کنید عدد دو رقمی و کافیه اولش دهگان رو بگید بعد یکان. ما از 11 تا 19 رو یاد گرفتیم. حالا میخوام از 21 تا 29 رو بگیم. 21 چی میشه؟ دهگانش میشه، من همین پایین مینویسم، میشه یرمی. دهگانش میشه یرمی. یکانش میشه بیر. یعنی کافیه فقط به جای دهگان ما بیایم 20 30 40 رو بذاریم و تا پایین هم که عدد یکان قرار داره دیگه، من کنارشون دارم نقطه میذارم دیگه، عدد یکان رو قبلا یاد گرفتید دیگه، فقط کافیه دهگان رو تغییر بدید و به این شکل میتونیم یکی یکی بشماریم. الان از 21 تا 29 چی میشه؟ میشه 20 بیر، 22، 23، 24، 25، 26، 27، 28، 29. به همین راحتی 21 تا 29 رو گفتیم. حالا شما سی میشه چی؟ اوتوز. 31 تا 39 چی میشه؟ توی کامنت ها برام بنویست. 31 تا 39 اوتوز بیر. بقیهش شما بنویس. بریم سراغ کرک. چهل که به همین شکل میتونید ادامه بدید. کرک، الی، آلتمش، یتمش، سکسن، دوکسن. به همین راحتی دهگان رو قرار میدید، کنارش یکان رو قرار میدید و شما به راحتی تا عدد 99 رو یاد گرفتید. یوز. صد میشه یوز. این پایین براتون نوشته یوز. دویست میشه چی؟ ایکیوز. دویست میشه دو صد، یعنی دو تا صد دیگه. میبینید اینجا خودش نوشته ایکی یوز، یعنی 200 که میشه 200 دیگه، پس تا 900 رو یاد گرفتید. 200 میشه 200. 300 میشه چی؟ فقط کافیه من عدد 3 رو بنویسم 3 و 100 رو کنارش بنویسم. 300 یعنی 300. 400 میشه چی؟ 400. به همین راحتی تو عدد 900 رو بیان میکنید. حالا برای اینکه عدد سه رقمی بنویسیم چیه، دوباره مثل فرمولی که یاد گرفتید برای اعداد، اول صدگان، بعد دهگان، بعد یکان. مثلا ما تو فارسی میگیم 244. توی ترکیه استانبولی 200 رو مینویسیم، 40 رو مینویسیم، 4 رو مینویسیم، اون وی که وسطش نویسیم. به همین راحتی شما میتونید اعداد رو بنویسید. خب تا اینجا عدد سه رقمی رو یاد گرفتید و بریم سراغ عدد هزار که میشه بین. بین میشه هزار. دوباره عدد چهار رقمی هم به همین شکل، اول ما اون هزار رو مینویسیم، مثلا 2000 باشه مینویسیم 2000 میشه چی؟ 2000 میشه ایکی بین 2000. حالا اگه 2222 باشه 2000 220
دو. به همین راحتی یکی یکی ترکی استانبولی هاشو می نویسیم. به همین راحتی شما کل اعداد رو در زبان ترکی استانبولی یاد گرفتید. میلیون هم میشه میلیون و میلیار هم میشه میلیارد. من اون پایین براتون می نویسم که میلیون میشه میلیون و همچنین میلیار میلیار میشه میلیارد. تو زبان فارسی ده داره ولی تو زبان ترکی استانبولی نداره. فقط کافیه بگید میلیار. به همین راحتی اعداد را یاد گرفتیم. خب حالا بریم سراغ این قسمت. پایین چی نوشته؟ نوشته ساعت کاچ. ساعت کاچ یعنی ساعت چنده. داره به همون میگه کاربرد اعداد به چه شکله. مثل ما تو زبان فارسی اعداد رو کجا استفاده میکنیم؟ مثلا یکیش برای بیان ساعت دیگه. ساعت کاچ ساعت چنده. ساعت کاچ ساعت چنده. فارسی میگیم ساعت چنده دیگه. جواب ساعت کاچ. جواب ساعت ایکی. ساعت ایکی ساعت دوه. وقتی که ساعت رأس ساعت قرار داره کافیه فقط عددش رو بگید. ساعت ایکی یعنی ساعت دو. ساعت سه چی میشه؟ ساعت ایچ. ساعت هیچ. به همین راحتی. درسته که مبحث ساعت یکم مبحثش محتوای بیشتری داره برای آموزش، میرسیم بهش، اما شما تا اینجا رو بلد بشید که وقتی رأس ساعت قرار میگیره فقط کافیه عدد رو بیان کنید. ساعت ایکی. خوشتون اومد نه؟ این ویدیو رو یادت نره که لایکش کنی. و بریم سراغ دومین کاربردش برای بیان اینکه کچ لیرا چند لیره. کچ لیرا چند لیره. خب همچنین که میدونید وقتی میرید فروشگاه خرید کنید کافیه اسم اون محصول رو بگید و کنارش بگید کچ لیرا. سو کچ لیرا. آب چند لیره. جواب سو بیر لیرا. فروشنده همون جمله شما رو تکرار میکنه و فقط به جای کچ عدد رو بیان میکنه. مثلا سو بیر لیرا. آب یک لیره. و قسمت بعدی نکادار. نکادار یعنی چقدره. عبارت دیگه ای هست برای سوال کردن در مورد قیمت. یه بار پرسیدیم کچ لیرا چند لیره، یه بار میخوایم بگیم چنده. خب اینجا میگه اکمک نکادار یعنی نان چقدره. جواب اکمک بیر لیرا یرمی بش کروش یعنی یک لیر و 25 کروش رو به این شکل بیان کرد. بیر لیرا، حواستون باشه بیر لیرا، و بعد از ممیز این خوردهی که قرار میگیره کروش میشه، قروش میشه در واقع، که هر 100 قروش میشه یک لیر، که اینجا 1 و 25 یعنی یک لیر و 25 کروش، که اون کروش رو براتون به این شکل بعد از عدد 25 نوشت. به همین راحتی. خوشتون اومد؟ من که عاشق این کتابم، مطمئنم که شما هم تا الان عاشق این کتاب شدین. یادت نری که کانال رو سابسکرایب کنی، ویدیوها رو از دست ندی که قراره ترکی استانبولی رو راحت‌تر از اون چیزی که فکر میکنی اینجا یاد بگیری. بریم سراغ تمرین شماره 10. بوشلوکلاری سایلارلا دولدورالم. چی نوشته؟ بوشلوکلاری یعنی جاهای خالی رو، سایلارلا سایلارلا یعنی با اعداد دولدورالم پر کنیم. من چرا دارم این عناوین رو میخونم؟ برای اینکه شما هم به راحتی میتونید بخونید. همچنین که میبینید شما حروف الف با رو تا الان یاد گرفتید و میدونید که زبان ترکی استانبولی همونطور که نوشته میشه همونطور خونده میشه، پس به راحتی شما هم میتونید اینا رو بخونید دیگه. پس هنگ کنید وقتی عناوین رو میخونم با هم تکرار کنید. خب یکی یکی اینجا رو پر میکنیم. شماره 1 نوشته چی؟ بیر کیلو دوماتس کچ لیرا. بیر کیلو دوماتس کچ لیرا یعنی یک کیلو گوجه فرنگی چند لیره. دوماتس از همون تومیتو زبان انگلیسی میاد. بیر کیلو دوماتس کچ لیرا یک کیلو گوجه فرنگی چند لیره. توی تصویر میبینیم نوشته عدد 5. میبینید که من اینجا مینویسم بش لیرا که میشه عدد 5 دیگه. بش لیرا. اگه نگاه کنید وقتی که میخوان قیمت رو بیان کنن به این صورت یعنی ت ل می نویسن که این خودش مخففه ترک لیراس یعنی لیر ترک. قسمت دوم نوشته ساعت کاچ ساعت چنده. یاد گرفتید دیگه وقتی رأس ساعت هست همون عدد رو بیان میکنید. ساعت چنده؟ 8 دیگه. میگیم ساعت سکیز. ساعت سکیز. ساعت 8 ساعت سکیز. من اینجا توی پرانتز هم به عدد نوشتم. و شماره 3 حساب نکدار. حساب نکدار یعنی صورت حساب. حساب یعنی صورت حساب. یه صورت حساب چقدره؟ حساب نکدار. شما دارید عبارتهای مختلف رو یاد میگیرید برای پرسیدن قیمت. میبینید
حساب نکدار، صورت حساب چقدره؟ میبینید اینجا نوشته به فارسی 210 لیره و بعد از ممیز صفر گذاشته که دیگه کوروش هست و خونده نمیشه. پس میخوایم بگیم 210 لیر. شما 210 لیر رو میتونید به راحتی بیان کنید. گفتیم چطوری بیان میکنیم؟ اول من به فارسی اینجا براتون مینویسم 210 لیر. خب 210 میشه چی؟ میشه 200 دیگه. بنابراین من اینجا مینویسم ایکی یوز، تا اینجا شد 200. حالا میخوام بگم 210 کافیه اینجا اضافه کنم. من این پایین براتون اضافه میکنم 210 لیرا، یعنی 200 لیر. 210 لیرا، 210 لیر. به همین راحتی تونستید اعداد رو بیان کنید. خب بریم سراغ قسمت 11. سایلاری یازالم، اعداد رو بنویسیم. اینجا به حروف اعداد رو نوشته و حالا از ما میخواد که به عدد بنویسیم. اولی چی نوشته؟ اون ایکی. اون یعنی چی؟ یعنی 10. ایکی یعنی چی؟ یعنی 2. 10 به اضافه 2 چند میشه توی ذهنتون؟ میشه 12 دیگه. به همین راحتی مینویسیم 12. اون ایکی. شماره 2، یرمی بش یعنی چی؟ یرمی یعنی 20، بش یعنی 5. پس مینویسیم 25، یرمی بش. به همین راحتی. شماره 3، الی یعنی 50. 4 نوشته چی؟ 16. اون یعنی 10، 6 یعنی 6، که با هم میشن 16. 16. قسمت بعدی یدی یعنی عدد 7. یدی، همچنین که میبینید این عدد رو نوشتیم، عدد 7. قسمت بعدی نوشته سکسن یعنی 80. سکسن. قسمت بعدی یچ یعنی عدد 3. یوز یعنی چی؟ یعنی 100. یوز عدد 100 میشه، که توی قسمت قبلی، توی ویدیوی قبلی با یه معنی دیگهش آشنا شدیم که معنی صورت هم میده. شماره 9 نوشته دوکوز. خود دوکوز میشه چی؟ میشه 9. به همین راحتی دوکوز 9. و آخری کرک میشه 40. کرک. خب ما اینجا اعداد رو نوشتیم، به حروف برامون نوشته بود و ما تبدیل به رقم کردیم و به رقم نوشتیم. بریم سراغ قسمت 12. تمرین شماره 12 نوشته دینلیلیم سایلارو یازالم. دینلیلیم گوش کنیم، سایلارو اعداد رو یازالم بنویسیم. خب اینجا هم تو که میبینید عکس سی دی میبینید شماره 9، یعنی فایل صوتی شماره 9. فایل رو باید اسکن کنید تا این قسمت رو گوش کنید. من براتون فایل رو میذارم، یکی یکی گوش میکنیم و براتون مینویسم. گوش کنید. 18. اون سکیز، به حروف می نویسیم. اون سکیز. اون سکیز یعنی 18. من به رقم هم براتون می نویسم. بعدی 30 یعنی عدد 30. 5 میشه عدد 5. 11. اون بیر یعنی عدد 11. دورت یعنی عدد چند؟ 4. یوز یعنی عدد 100. دوکسان یعنی عدد 90. آلتمش یعنی عدد 60. 13 یعنی 13. 10 یعنی عدد 10. 13 میشه 13. 10 میشه 10. به همین راحتی تونستیم اعداد رو بنویسیم. حالا بریم سراغ قسمت بعدی. خب اینجا چی نوشته؟ گونلر، روزها. میخواییم روزهای هفته رو با همدیگه اینجا یاد بگیریم. گونلر یعنی روزها. هفته میشه چی؟ میشه هفتا. اما اگه نگاه کنید اینجا دو تا قسمت برامون گذاشته. یکی نوشته هفته چی؟ یکی نوشته هفته سونو. خب من اینجا براتون مینویسم هفته چی؟
یعنی وسط هفته، هفته سونو یعنی آخر هفته. خب که هفته شامل این روزا هست دیگه، که یکی یکی ما شروع میکنیم به خوندن روزهای هفته. باید بدونید که هفته از روز دوشنبه در کشور ترکیه شروع میشه، بنابراین ما روزهای هفته رو از روز دوشنبه یاد میگیریم، نه اینکه بری روز دوشنبه بیای. البته نمیدونم الان دارین ویدیو رو میبینید چه روزی از هفته هست، ولی وایسا و هیچ جنرو که میخوام اینجا یاد بگیری روزهای هفته رو. پازارتسی یعنی دوشنبه. من براتون مینویسم پازار تسی یعنی دوشنبه، پازار تسی. سالو یعنی سشنبه، سالو. چهارشنبه میشه چارشنبا، چارشنبا یعنی چهارشنبه. پنجشنبه میشه پرشنبه، پرشنبه، پرشنبه یعنی پنجشنبه. حواستون باشه درسته که شبیه به زبان فارسیه، اما دیگه خود زبان فارسی نیست که بگیم پنجشنبه، میگیم پرشنبه. جمعه میشه جمعه، جمعه. شنبه میشه جمارتسی، جمارتسی یعنی روز بعد از جمعه. این پسوندی که کنارش اومده یعنی بعد از جمعه، که میشه روز بعد از جمعه میشه شنبه دیگه. و آخرین روز هفته میشه پازار، یک شنبه. خب الان دیدید از روز دوشنبه یعنی پازار تسی، سالو، چارشنبا، پرشنبه، جمعا میشه چی؟ میشه جزوه هفته ایچی. میبینید اینجا براتون مشخص کرده هفته ایچی یعنی از روز دوشنبه تا روز جمعه میشه هفته ایچی، یعنی روزایی که داخل هفته هست. و اما جمارتسی و پازار که میشه شنبه و یک شنبه آخر هفته شون هست، که اومده این قسمت براتون نوشته هفته سونو میشه جمارتسی پازار، یعنی شنبه یک شنبه. خب اینجا ما روزهای هفته رو یاد گرفتیم، و اما بریم سراغ یادگیری فصلها. همچون که میبینید اول برامون نوشته آیلار، آیلار یعنی ماها، مفسیملر یعنی فصلها. آی یعنی ماه، آیلار ماها، مفسیملر یعنی موسمها، فصلها. میبینید مفسیم خودش از کلمه موسم میاد دیگه، پس راحت شد یادگیریتون. مفسیملر یعنی فصلها. خب چهار فصل رو میخواییم با هم دیگه یاد بگیریم. ایلک بهار یعنی بهار، ایلک بهار یعنی بهار. من اینجا براتون مشخص میکنم ایلک بهار. بعد از اون تابستون رو داریم. تابستون میشه چی؟ یاز، یاز یعنی تابستون. سون بهار یعنی پاییز، کش یعنی زمستان. یه نکته دقت کنید، ایلک بهار اگر بخوایم خیلی ریز بشیم به معنیش میشه بهار اول، سون بهار هم میشه بهار آخر. فقط اینطوری تو ذهنتون کدگذاری کنید که حفظ کنید. ایلک بهار میشه بهار، سون بهار که به معنای بهار آخر هست معنی پاییز رو میده. یاز یعنی تابستان و کش یعنی زمستان. و اما بریم سراغ یادگیری ماها، توی هر فصل چه ماهای قرار داره. خب اینجا یکی یکی میگیم توی فصل بهار چه ماهایی قرار داره. مارت، نیسان، مایس. تکرار کنید، مارت، نیسان، مایس. توی فصل تابستان حزیران، تموز، آوستوس. تو فصل پاییز ایلول، اکیم، کاسم. ایلول، اکیم، کاسم. و در زمستان آرالک، اوجاک، شوبات. خب همچه که میبینید ما ماها رو یاد گرفتیم. نکته ای که هست باید بدونید که تقویم ترکیه بر اساس همون تقویم میلادی هست، مثل ماهای میلادی که داریم ژانویه یا میگیم جنیوری، فبروری و اپریل، مارچ. اونها اسم ماها رو برای خودشون دارن، مثلا مارچ میشه مارت، همینطور که دارید میبینید. اپریل میشه نیسان. من دارم معادلش رو میگم که اگر به زبان انگلیسی بلدید بدونید که معادلش میشه چی. و ماه می میشه مایس، ماه جون میشه حزیران، ماه جولای میشه تموز، آگست میشه آوستوس. میبینید یه مشکل به چه شکل تلفظ میشه؟ آوستوس. آگست پس میشه آوستوس. ماه سپتامبر میشه ایلول،
اکتبر میشه اکیم و ماه نوامبر میشه کسم و ماه دسامبر که آخرین ماه از سال هست در تقویم میلادی میشه آرالک. بنابراین باید بدونید که سال نو در ترکیه از اولین روز ماه اوجاک شروع میشه، اوجاک که همون ماه ژانویه هست و شبات هم میشه فوریه. خب ما اینجا ماها رو یاد گرفتیم، دستبندیش رو ببینید چقدر راحت شد دستبندی ماها. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما بنویسید و همینها باعث میشه که شما به راحتی ماهای سال رو یاد بگیرید با توجه به دستبندی که براتون قرار داد. حالا بریم سراغ تمرین شماره 13. آیلارو سرالایالم، آیلارو سرالایالم میگه ماها رو به ترتیب کنیم. آیلارو ماها رو به ترتیب کنیم. همونطور که بهتون گفتم سال نو میلادی از ماه اوجاک شروع میشه، به خاطر همین اولین ماه میشه اوجاک. پس شماره 1 بیر اوجاک، شماره 2 ایکی میشه شوبات، مصادف هست با فوریه در تقویم میلادی که گفتیم تقویم ترکیه مثل همون تقویم میلادی هست و سال از ماه اوجاک شروع میشه. پس شد اوجاک شوبات. یوچ شماره 3 میشه مارت. دورت شماره 4 میشه نیسان، نیسان. بش شماره 5 مایس، با من تکرار کنید ها. شماره 6 آلتو میشه حزیران، حزیران. یدی شماره 7 میشه تموز، تموز. شماره 8 سکیز میشه آوستوس، آوستوس. شماره 9 میشه ایلول، ایلول که مصادف هست با ماه سپتامبر. و شماره 10 اون اکیم، اکیم ماه تولد من اکیم هست یعنی اکتبر. و شماره 11 میشه کسم، کسم که نوامبر میشه. و 12 ماه میشه آرالک، آرالک که نوشتیم. پس یک بار ماه ها رو با هم بخونیم: اوجاک، شوبات، مارت، نیسان، مایس، حزیران، تموز، آوستوس، ایلول، اکیم، کسم، آرالک. به همین راحتی ماها رو هم یاد گرفتید. حتما بنویسید و سعی کنید همراه با من توی ویدیو نوت برداری کنید. خب بریم سراغ شماره 14. بوشلوکلاری اشادکی سوزجوکلرله دولدورالم، یعنی جاهای خالی رو با کلماتی که در پایین قرار داره پر کنیم. خب ما اینجا 5 جمله داریم که جاهای خالی قرار داره. اول کلمات داخل باکس رو براتون میخونم، یاد گرفتید دیگه. هفتا، هرچی میخونم سعی کنید تکرار کنید. هفتا یعنی هفته. گون یعنی روز. یل یعنی سال. موسیم یعنی فصل، از همون موسم میاد، بهتون گفتم مفسیم یعنی فصل. آی یعنی ما. توی زبان فارسی حتما اسم آیسان رو شنیدی. آیسان یعنی شبیه ماه، که ما هم داریم دیگه، اسم فارسیش میشه مهسا که شبیه ماه میشه. به خاطر این میگم که راحتر تو ذهنتون بسپرید تا این کلمه رو بتونید راحت یاد بگیرید. شماره 1 بیر یل اونیکی، بیر یل میگه یک سال. اونیکی میخوایم بگیم یک سال، اونیکی میشه چی؟ اون ایکی یعنی چی؟ ده، دو میشه 12 دیگه. پس میخواد بگه بیر یل اونیکی آی، پس یک سال 12 ماهه. شماره 2 بیر جای خالی یدی گون، میگه 7 روزه چی؟ پس میگیم بیر هفتا یدی گون، بیر هفتا یدی گون. شماره 3 بیر جای خالی دورت مفسیم، میگه 4 فصله چی؟ بیر یل یک سال. شماره 4 بیر جای خالی یچ آی سه ماهه، چی سه ماهه؟ فصل دیگه. پس می نویسیم بیر مفسیم یچ آی یک فصل سه ماهه. شماره 5 بیر آی اوتوز، میگیم یک ماه اوتوز
سی. 30 یعنی سی. بیر آی 30 گون یعنی یک ماه 30 روزه. بیر آی 30 گون. به همین راحتی این کلمات رو هم اینجا قرار دادیم. و اما بریم سراغ تمرین شماره 15. نوشته دینلیلیم تاریخلری و گونلری یزالم. گوش کنیم تاریخ ها رو و روزها رو بنویسیم. خب همچنان که میبینید شماره 10 رو کنار سیده قرار داده که نشون میده فایل صوتی شماره 10 رو باید بذاریم و گوش کنیم که اینجا بارکودش رو قرار داده براتون توی کتاب و همچنین من فایل رو براتون میذارم که میدونید فایل های صوتی رو میتونید از روی کانال تلگرام و یا از روی وبسایت ما دانلود کنید. آدرسشون توی کپشن همین ویدیو هستش. خب بریم اولی رو گوش کنیم. 6 مارت سالی. خب بنویسیم چی گفت. گفت 6 مارت سالی. 6 یعنی عدد 6. مارت یعنی ماه مارت، ماه مارچ که میشه سومین ماه مارت. سالی یعنی سه‌شنبه که تاریخ رو بیان کرد. 6 مارت سالی یعنی 6 مارت که میشه روز سه‌شنبه. تاریخ بعدی رو گوش کنید. 16 اوجاق پازارتسی. 16 اوجاق پازارتسی. 16 یعنی چی؟ یعنی 16. من اینجا براتون می نویسم 16 اوجاق پازارتسی، یعنی همطور که دیدید تاریخ رو بیان کرد. 16 اوجاق میشه ماه ژانویه دیگه، اولین ماه. اوجاق پازارتسی روز دوشنبه. تاریخ بعدی 9 حزیران چهارشنبه. 9 میشه عدد 9. 9 حزیران چهارشنبه. 9 حزیران چهارشنبه. 9 یعنی 9. میخواییم بیان کنیم روز 9 از ماه حزیران. حزیران چهارشنبه یعنی چهارشنبه. بعدی رو گوش کنید. 18 نیسان پازار. 18 میشه چی؟ میشه 18. 18 نیسان پازار. 18 نیسان پازار یعنی تاریخ رو اعلام کرد. 18 ماه نیسان پازار که میشه یک شنبه. روز رو گفت 18. مثلا من ازتون تاریخ میپرسم که امروز چندمه، چه روزیه، به این شکل بیان میکنید 18. 18 چه ماهیه؟ نیسان. چه روزی از هفته است؟ پازار. 18 نیسان پازار که میشه 18 ماه نیسان روز یک شنبه. و آخری 2 کاسم جمارتسی. 2 کاسم جمارتسی. 2 کاسم جمارتسی. 2 میشه عدد 2. کاسم، کاسم که میشه ماه نوامبر و جمارتسی شنبه. پس بیان کردیم تاریخ رو، اول عدد رو گفتیم، عدد ماه رو گفتیم 2، بعد خود ماه رو گفتیم قسم، و بعد روز هفته رو گفتیم جمارتسی. 2 قسم جمارتسی. خب این هم از بیان تاریخ و روزها که وقتی ازتون تاریخ رو میپرسن اول روز ماه رو میگید، بعد اسم ماه رو بیان میکنید و بعد روز هفته رو بیان میکنید. به این کاملی. و اما بریم سراغ صفحه بعدی. این صفحه تموم شد، حالا میخوایم بریم سراغ صفحه بعدی. توی این قسمت میریم سراغ گونلیک ایفادلر. گونلیک ایفادلر یعنی عبارات روزمره. شماره 16 تکرار دلیم یعنی تکرار کنیم. خب این عبارات پرکاربرد روزانه هستن که به وفور در زندگی روزمره استفاده میکنیم، به خاطر همین لازمه که همه رو یاد بگیرید. پس با دقت گوش کنید و بعد تکرار کنید. گونایدن. گونایدن یعنی صبح بخیر، همینطور که داره توی تصویر نشون میده که از خواب بلند شده، میگیم گونایدن صبح بخیر.
عبارت بعدی ای درس لر. ای درس لر. میبینید ای رو من اینجا ا تلفظ کردم. بعدش حرف ر اومده. به خاطر همین ا تلفظ کردم. ای درس لر. یعنی موفق باشید. کلاسات به خوبی پیش بره. همچون که اول این ویدیوها گفتیم، توی این قسمت ما قرار آرزوها رو یاد بگیریم. آرزو نه این که آرزو کنیم که مثلا چی میخوام داشته باشم، نه، در واقع شما یه آرزوی خوب بکنید برای طرف مقابلتون. به همین شکل به اینا میگن دیلکلر، آرزوها، خواسته هایی که دارید. مثلا برای طرف میخواید که موفق باشه، کلاساش به خوبی پیش بره، که خیلی از این عبارات استفاده میکنن. یکیش هست ای درس لر. ای درس در یک اصطلاحه، یعنی درسات به خوبی پیش بره، کلاسات به خوبی پیش بره. عبارت بعدی ای اکشاملار. ای اکشاملار یعنی عصر بخیر. میبینید داره نشون میده عصر بخیر، یعنی همونجوری که ببینید وقتی عصر میشه غروب آفتاب رو دارید میبینید توی این تصویر، غروب آفتاب استانبول رو دارید میبینید. تا ساعت 10-11 شب میتونید از این عبارت استفاده کنید، به معنی عصر بخیر، شب بخیر، میتونید از این عبارت استفاده کنید. اما ای گجلر یعنی شب بخیر. وقتی که دیگه میرید توی رخت خواب، توی تصویر داره بهتون نشون میده، اون موقع میگید ای گجلر، یعنی شب بخیر. اما همچون که بهتون گفتم تفاوت این دوتا رو دقت کنید. ای اکشاملار یعنی عصر بخیر، شب بخیر. تا ساعت 11-12 شب میتونید ازش استفاده کنید، اما اگه قراره برید بخوابید باید از عبارت ای گجلر استفاده کنید. ای گجلر مخصوص اینه که برید بخوابید، این عبارت رو بیان کنید یا دیگران بهتون بگن. و اما عبارت بعدی مرحبا سلام. مرحبا سلام هر دو معنی سلام میده. اسم همین فصل اول هم مرحبا هست. مرحبا یعنی سلام. جوابش میتونیم بگیم مرحبا، میتونیم بگیم سلام. بعد بدونید هر دو به معنای سلام هست. سلام غیر رسمی هستش. مرحبا هم رسمی هم غیر رسمی میتونید ازش استفاده کنید، اما سلام غیر رسمیه. میبینید که توی تصویرم نشون میدن که دوست هستن با هم. گفت مرحبا، گفت سلام. مرحبا، مرحبا، سلام. عبارت بعدی خوش گلدین. خوش گلدین یعنی خوش اومدید. یکی وارد خونتون میشه، وارد دفترتون میشه، بهش میگید خوش گلدین، خوش اومدی. جوابی که ازش میشنوید خوش بولدوک، خوش بولدوک، یا میشنوید خوش بولدوم. هر دو به معنای اینه که تحت لفظی یعنی خوشی رو اینجا پیدا کردم. اما بدونی که تو زبان فارسی بخوایم برگردونیم میشه ممنون. ما چون تو زبان فارسی وقتی یکی بهمون میگه خوش اومدی میگیم ممنون، اما در زبان ترکی استانبولی از این عبارت استفاده میکنم. پس جواب خوش گلدین خوش بولدوک هست، یا خوش بولدوم. خوش بولدوک یا خوش بولدوم. خوش بولدوک یعنی خوشی رو اینجا پیدا کردیم، خوش بولدوم یعنی خوشی رو اینجا پیدا کردم. هر دو جواب خوش گلدین هست که میتونید از یک کدومش استفاده کنید. و اما عبارت بعدی عافیت اولسون. عافیت اولسون حواستون باشه، عافیت معنی عافیت در زبان فارسی رو نمیده. گارسون توی رستوران بهتون میگه عافیت اولسون، یعنی نوش جان. جوابش چیه؟ تشکرلر، تشکرلر، تشکرلر. پس حواستون باشه عافیت اولسون میشه نوش جان. و آخری هوشچکل. هوشچکل یعنی خدا حافظ. جواب گله گله، به سلامت. هر دو به معنای خداحافظی هست و موقع خداحافظی ازش استفاده میشه. هوشچکل یعنی خداحافظ، گله گله یعنی خداحافظ، به سلامت. اما نکته ای که داره اینه که گله گله رو شخص میزبان میتونه بگه، یعنی شما دارید میرید و طرفی که میزبانتون بوده به شما میتونه بگه گله گله، شما نمیتونید بهش بگید گله گله. پس حواستون باشه این رو میزبان میگه. وقتی میرید توی مغازه اید خداحافظی میکنید، مغازه دار بهتون میتونه بگه گله گله. میتونه خوش شکال هم استفاده کنه، اما اگر این عبارت رو بخواید استفاده کنید این رو میزبان بهتون میتونه بگه گله گله. اون هم عبارات پرکاربرد روزمره بود که خیلی خیلی استفاده میشه. بهتون پیشنهاد میکنم حتما نوت برداری کنید. بریم سراغ شماره 17. نوشته آشادکی فادلردکی بوشلوکلاری تاماملایالم. یعنی چی؟ نوشته جاهای خالی که در عبارات پایین هستن رو
کامل کنیم، تمام لایلوم. خب اینجا برامون نوشته، ما با توجه به اینکه کلی عبارت الان یاد گرفتیم دیگه، پس باید حدس بزنیم هر کدوم چیه. اولی رو نوشته مرحبا. مرحبا یعنی سلام. دومی چی؟ آ جای خالی اولسون چی بود؟ آفیت اولسون. می نویسیم آفیت اولسون. شماره سه، ای ده آورده. توی همین عبارات بالاتر یاد گرفتیم دیگه، ای درسلر یعنی کلاسات به خوبی پیش بره، درست به خوبی پیش بره. بعدی گجلر، برای گفتن شب بخیر کافیه یه دونه ای بیاریم، قرار بدیم قبل گجلر. ای گجلر یعنی شب بخیر، ای گجلر شب بخیر، شب خوبی داشته باشی. شماره 5 نوشته گلدینیز، یعنی اومدید. میخوایم بگیم خوش اومدید، میگیم خوش گلدینیز، خوش اومدید. بعدی شماره 6 گو نوشته، چی باید بشه؟ گله، گله. شماره 7 اکشاملار نوشته، میبینید اکشاملار، میخوایم بگیم عصر بخیر، میگیم ای اکشاملار. شماره 8 گروشمک اوزره، گروشمک اوزره، این یعنی به امید دیدار. گروشمک اوزره یعنی به امید دیدار، خدا حافظ. گروشمک اوزره. پس شما سومین عبارت رو برای بیان خداحافظی یاد گرفتید، یکیش هوشاکال، دومیش گله گله، سومیش هم اینجا یاد گرفتید دیگه، گروشمک اوزره. شماره 9 نوشته بولدوک. بولدوک جواب هوشگلدی نیست چیه؟ هوش بولدوک. و آخری شماره 10 میخواییم بگیم چی؟ سلام. سلام یعنی سلام، سلام یعنی سلام. خب این عباراتی بود که ما اینجا هم یاد گرفتیم، هم تمرینش رو در شماره 17 انجام دادیم. بریم سراغ تنشما. تنشما یعنی ملاقات. میخواییم اینجا حالا مکالمه یاد بگیریم. ما عبارات رو یاد گرفتیم، حالا میریم وارد مکالمه میشیم. میبینید سبک کتاب چقدر متفاوت و خوب داره پیش میره، برعکس ورژن قدیمی کتاب استانبول که اول شما رو وارد مکالمه میکنه و بعد ازتون میخواد عبارات رو یاد بگیرید. اینجا عبارات رو یادتون داد و حالا داره شما رو سوق میده سمت مکالمه. خب مرحبا، بنیم آدم امیلیا. مرحبا، سلام. بنیم آدم امیلیا، سلام. اسم من امیلیاست. سنین آدن نه، اسم تو چیه؟ سنین آدن نه. سلام، بنیم آدم صدا. سلام جواب مرحبا چی بود؟ سلام دیگه. میتونیم هم از خود مرحبا استفاده کنیم، هم از سلام استفاده کنیم. اینا دوستن، پس جواب داد سلام یعنی سلام. بنیم آدم صدا، اسم من صدا هست. ممنون اولدوم. ممنون اولدوم یعنی چی؟ یعنی خوشحال شدم. ممنون اولدوم جواب، بنده ممنون اولدوم. بنده ممنون اولدوم یعنی من هم خوشحال شدم. این ده که استفاده میشه توی جمله معنی هم میده، وقتی جدا نوشته میشه معنی هم میده. بعدن یاد خواهید گرفت در شکل پسوند که چسبیده میشه به کلمه و معنیش متفاوته، اما بدونید وقتی که جدا نوشته میشه توی جمله معنی هم میده. فعلا با همین سر و کار داریم. بنده ممنون اولدوم، من هم خوشحال شدم. گریشمک یوزره، به امید دیدار. گریشیریز، خداحافظ. به امید دیدار، هر دوی این عبارات برای خداحافظی استفاده میشن و معنی به امید دیدار رو دارن. گریشمک یوزره، گریشیریز. پس شما چند تا عبارت برای خداحافظی یاد گرفتید دیگه، من میخوام اونجا براتون بنویسم. همچون که دارید میبینید این بالا شما هوشاکال و گوله گوله رو یاد گرفتید، من با رنگ قرمز براتون مینویسم هوشاکال. کلمه بعدی چیه؟ گوله گوله، گوله گوله. کلمه بعدی که یاد گرفتید چی بود؟ گریشمک یوزره. و کلمه بعدی گریشیریز، گریشیریز. خب پس ما 4 تا عبارت یاد گرفتیم برای بیان خداحافظی: هوشاکال، گله گله، گریشمک یوزره و گریشیریز. خب بریم سراغ شماره
18. با توجه به اینکه ما این مکالمه رو یاد گرفتیم، وقتی میگیم بنیم آدم یعنی اسم من، شما هم میتونید الان توی کامنت ها بنویسید بنیم آدم، اسمتون رو بیان کنید. چرا میگم بنویسید؟ میخوام آشنا بشید با کیبوردتون، بتونید تایپ کنید، بنویسید، آشنا بشید. بنیم آدم، حالا اسمتون رو بیان کنید. من میگم بنیم آدم شادی، سنین آدمه، اسم تو چیه؟ حالا اسمت رو توی کامنت ها برام بنویس. شماره 18، aşağıdaki diyaloğu yukarıdaki metne göre tamamlayalım. Aşağıdaki diyaloğu yukarıdaki metne göre tamamlayalım. Yani چی؟ نوشته دیالوگی که در پایین قرار داره رو با توجه به متنی که در بالا قرار داره کامل کنیم، tamamlayalım. خب من اینو کوچیک میکنم که بتونیم مکالمه بالا رو هم ببینیم. پس میخونیم یکی یکی. مرحبا، سلام. بعد نوشته به آ فاطیما، فاطیما یعنی فاطمه، فاطیما. خب میخواد اسمش بیان کنه، چی میگیم؟ یاد گرفتید دیگه، بنیم آدم فاطیما. بعد میگه شماره ب، میگه چی؟ میخواد جواب بده. بالا بهش گفت مرحبا بنیم آدم فاطیما، اینجا میخواد بهش بگه جواب سلامشو بده دیگه. با سه شروع میشه، چی بود؟ سلام. تو زبان فارسی هم داریم دیگه، یعنی سلام. سلام، بنیم آدم محمد، اسم من محمده. بعد نوشته می او، میخواد بگه خوشحال شدم. میگیم ممنون اولدوم، خوشحال شدم. در جواب گفت بنده ممنون اولدوم، من هم خوشحال شدم. بعد داره خداحافظی میکنه، گریشیروز، به امید دیدار. جواب چیه؟ گریشمک üzere، görüşmek üzere یعنی به امید دیدار. من این بالا براتون نوشتم، görüşmek üzere. به همین راحتی این مکالمه رو کامل کردیم. حالا بریم سراغ قسمت بعدی. اینجا برامون نوشته نردسین، نردسین یا میخونیم نردسین. نردسین یعنی کجا هستی، در کجا هستی. نردسین یا میتونیم تلفظ کنیم نردسین، نردسین. قطعا شما بیشتر نردسین رو میشنوید که گفته میشه نردسین. شماره 19، تکرار ادلیم، تکرار کنیم. خب من اینجا لغات رو براتون میخونم. صنف، صنف یعنی کلاس. با من تکرار کنید، صنف، صنف. کلمه بعدی اِو، اِو یعنی خانه. کلمه بعدی لوکانتا یعنی رستوران، لوکانتا معنی رستوران، غذاخوری میده، رستوران یا غذاخوری، لوکانتا. حالا پایین اینها یکی یکی میخواد بیان کنه که مثلا من در کلاس هستم، برای صنف میخواد بگه من در کلاس هستم. بن صنفتایم. باید بهتون بگم زبان ترکی استانبولی زبان پسوند است. ما کلی پسوند یاد خواهیم گرفت که به کلمات اضافه میشن و روی معنیشون تاثیر میذارن. مثل اینجا که میگه بن یعنی من، بعد میگه صنفتایم یعنی در کلاس هستم. پس صنف یعنی کلاس، تا که به شکل پسوند اضافه شد میشه در، یم یم یعنی هستم. من صنفتایم، من در کلاس هستم. بعدی میگه اِو، خانه، جمله‌ای که بیان کرده، من اِوده‌یم، من در خانه هستم. من اِوده‌یم. بعدی من لوکانتادایم، من لوکانتادایم، دا یعنی در، من لوکانتادای، من در غذاخوری هستم. همینطور که دیدید این پسوند در رو شما به چند شکل مختلف اینجا یاد گرفتید. یکیش به شکل تا اضافه شد، یکیش به شکل د اضافه شد، اینجا هم به شکل دا اضافه شد. این از قانون هماهنگی حروف صدادار استفاده میکنن و قانون حروف فیستیک ریشه آب که جلوتر بریم یاد میگیریم. و الان میخوام فعلا شما یاد بگیرید که به چه شکل بیان کنه. جلوتر بریم اینها همه قانون دارن که چه موقع از کدوم یکی از اینها میتونیم استفاده کنیم. بعدی نوشته هوا آلانو، هوا آلانو یعنی فرودگاه. نوشته من هوا آلانندایم، من هوا آلانندایم، من در فرودگاه هستم. اینها پسوندی که اضافه شده، بعدن یاد میگیرید. من هوا
حالانندایم. میخوام فقط شما این عبارات رو بتونید بیان کنید و با من تکرار کنید، یاد بگیرید. من حالانندایم، من در فرودگاه هستم. بعدی مارکت یعنی فروشگاه. من مارکتتیم، من مارکتتیم یعنی من در فروشگاه هستم. و چهارمین پسوندی که باش آشنا شدید ت هست، پس یکی شد تا د دا ت، چهار تا بیشتر نیستش. پس گفت من مارکتتیم، من در فروشگاه هستم. و کلمه بعدی من افیستیم، افیس یعنی اداره، افیس اداره. من افیستیم، من در اداره هستم. دوباره اینجا پسوند ت استفاده شد. بنابراین تا الان ما این شیش عبارت رو یاد گرفتیم. بریم سراغ تصویر پایینی. اجزانه یعنی داروخانه. من اجزانه دیم، من اجزانه دیم یعنی من در داروخانه هستم. اجزانه یعنی داروخانه، اجزانه ده یعنی در، یم هم که گفتیم یعنی هستم. من اجزانه دیم، من در داروخانه هستم. من کلمه بعدی هاستانه یعنی بیمارستان، هاستانه. من هستانه دیم، من هستانه دیم یعنی من در بیمارستان هستم. دوباره پسوند اضافه شده، من هستانه دیم، من در بیمارستان هستم. و کلمه آخر بانکا یعنی بانک. من بانکا دیم، من بانکا دیم، من در بانک هستم. خب ما الان کار داریم به این پسونده آخرش با رنگ سبز مشخص میکنم. یه بار دیگه با هم اینجا رو ببینیم. سنفتایم، افدهیم، که اینا به شکل پسند به کلمات اضافه شدن. طبق قاعده حروف صدادار هست که بهتون گفتم یاد خواهید گرفت. پس یک بار دیگه با من تکرار کنید. من سنفتایم، من افدهیم، من لوکانتادایم، من حوالانندایم. این پسوند ملکی است، بعدن یاد میگیرید. من مارکتتیم، من در فروشگاه هستم. من افیستیم، من اجزانه‌دیم، من هاستانه‌دیم، من بانکادایم. خب اگر شما بخواید خودتون رو معرفی کنید، جلوتر بریم شغلتون رو بگید، پس نیاز هست که این عبارات رو یاد بگیرید و بتونید موقعیت خودتون رو بیان کنید که در کجا هستید یا در کجا کار میکنید. بنابراین لازمه که اینها رو بلد باشید. و اما بریم سراغ این قسمت. نیش یا پیورسون. نیش یا پیورسون یعنی چی کار میکنی؟ نیش یا پیورسون چی کار میکنی؟ تکرار ادلیم یعنی تکرار کنیم. تکرار ادلیم یعنی تکرار کنیم. خب همچنان که میبینید ما بالا سوالمون چی بود؟ گفته بود نردسین یعنی کجا هستی، در کجا هستی، یکی یکی بیان کردیم که در کجا هستیم. گفتیم نیاز هست شما بتونید بیان کنید در کجا هستید و شرح حالی از خودتون بدید دیگه، پس نیاز بود اینا رو یاد بگیرید. و اما این قسمت میگه نیش یا پیورسون یعنی چی کار میکنید، چه کاری میکنید. در واقع داریم در مورد شغل میپرسیم، چه کاری میکنید. نیش یا پیورسون یعنی چه کاری انجام میدید، شغلتون چیه. وقتی میخوایم شغل طرف رو بپرسیم میتونیم بگیم نیش یا پیورسون. که شماره 20 نوشته تکرار دلیم، تکرار کنیم. خب اینجا قرار با شغل ها آشنا بشیم. اورتمن، اورتمن یعنی معلم، اورتمن معلم. کاسیر یعنی صندوقدار. من اول کلمات رو میخونم. گارسون یعنی گارسون. و اما جملات زیرش رو، من اورتمنیم، پسوند رو میبینید بهش اضافه شده یعنی هستم. من اورتمنیم، من معلم هستم. من کاسیریم، کاسیر یعنی صندوقدار، دوباره این بهش اضافه شده. من کاسیریم، من صندوقدار هستم. من گارسونم، من گارسونم، من گارسون هست تم. این پسوندهی که داره در انتها میاد معنی هستم میده، اما اگه دقت کنید شکلش تغییر میکنه، که اینها رو هم یاد خواهیم گرفت. همه چیزی داره یه قانون هست، داره یه قاعده هست که یاد میگیریم. خب تا اینجا یاد گرفتیم که بگیم من معلمم، من صندوق دارم، من گارسونم. مثلا اگر شما معلم هستید کافیه بگید من اورتمنیم. مثلا من به شما میگم من اورتمنیم، من معلمم. آووکات یعنی وکیل. من آووکاتم، من آووکاتم، وکیل میشه آووکات. من آووکاتم، من وکیل هستم. کوافر،
کوافور یعنی آرایشگر، کوافور یعنی آرایشگر، همینطور که دارید توی تصویر میبینید. کوافور میگه بن کوافورم، بن کوافورم یعنی من آرایشگر هستم. کلمه بعدی پلیس یعنی پلیس. بن پلیسیم، بن پلیسیم، من پلیس هستم، بن پلیسیم. کلمه بعدی شوفر، شوفر یعنی شوفر، توی زبان فارسی هم داریم دیگه، شوفر راننده، شوفر. تلفظ رو دقت کنید، شوفر، اولی اوساده بیان شد، دومی محکمتر، شوفر چون نقطه دار بود. من شوفرم، من راننده هستم، من شوفرم. بعدی میگه دکتر، دکتر یعنی دکتر، من دکترم، من دکتر هستم، من دکترم. اجزاج یعنی داروساز، من اجزاجیم، من داروساز هستم. من اینا که با رنگ قرمز براتون اینجا مشخص کردم به معنی هستم هست که بعدن یاد میگیرید، فقط میخوام اینجا ببینید که شکلش با توجه به قانون هماهنگی حروف صدادار تغییر میکنه. چرا؟ چون بهتون توی حروف صدادار گفتم دو تا از مهمترین دستبندی‌های حروف صدادار کالن اینولر و اینجا اینولر هست و ما با توجه به اینکه آخرین حرف صدادار در کلمه چی هست و جز کدوم دسته هستش، پسوندها رو بهشون اضافه میکنیم. همونطور که گفتم زبان ترکی استانبولی زبان پسوند است، بنابراین الان متوجه این اهمیت یادگیری دستبندی گروه حروف صدادار شدید. خب این هم شغلها رو بیان کرد و یکی یکی پایین خودشون رو معرفی کرد. شما هم میتونید با یکی از این جمله ها خودتون رو معرفی کنید اگر شغلتون جزء یکی از این نوع تصویر هستش. و اما بریم سراغ قسمت 21. بوشلوکلاری دولدورالم، بوشلوکلاری یعنی جاهای خالی رو دولدورالم، دولدورالم یعنی پر کنیم. خب ما اینجا چند تا چیز یاد گرفتیم دیگه. اگه نگاه کنید این قسمت هم یاد گرفتیم بگیم مثلا در خانه هستم، من افدهیم در خانه هستم، یا بگیم من مارکت دیگیم، من در فروشگاه هستم. پایین شغل رو بیان کردیم دیگه. حالا ترکیب این دوتا رو اومده توی این تمرین برامون نوشته که نوشته بن هستاندهیم، بن هستاندهیم. اینو یاد گرفتید دیگه، بن هستاندهیم یعنی من در بیمارستان هستم، بن هستاندهیم. حالا شغلشو میگه، بن دکتروم، من دکتر هستم. این ییم و اون که در انتها اومده معنی هستم میده. بن هستاندهیم، بن دکتروم. جمله بعدی بن جای خالی، بن اورتمنیم، من معلم هستم. یاد گرفتی دیگه توی عبارات بالاتر میخوایم بگیم من در کلاس هستم، پس میگیم چی؟ میگیم بن سنفتایم، بن سنفتایم، من در کلاس هستم، بن اورتمنیم، من معلمم. شماره 3 بن اجزاندهیم، من در داروخانه هستم، بن اجزاندهیم. حالا میخوایم بگیم من داروسازم، میگیم چی؟ بن اجزانجییم. با توجه به چیزی که اینجا یاد گرفتید مینویسید دیگه، میگیم بن اجزاجییم، بن اجزاجییم یعنی من داروساز هستم، بن اجزاجییم، که اینجا یاد گرفتین دیگه، بن اجزاجییم. عبارت بعدی نوشته بن جای خالی، در انتها نوشته بن گارسونم، من گارسون هستم، پس میخوایم بگیم من در لوکانتا، در رستوران هستم، بن لوکان تا دایم، من لوکانتا دایم، من در رستوران هستم، من در غذاخوری هستم، من گارسونم، من گارسون هستم. و آخرین عبارت من کاسیریم، من کاسیریم، کاسیر از همون کشیر در زبان انگلیسیه، من کاسیریم یعنی من صندوقدار هستم. حالا میخوایم بگیم من در فروشگاه هستم، اینو هم یاد گرفتید دیگه، من مارکت تیم، من مارکت دیم، من در فروشگاه
هستم. این کل مطلبی بود که اینجا شما یاد گرفتید که من اینجا رو کوچیک میکنم که ببینید ما این عبارات رو در این قسمت کامل یاد گرفتیم، هم برای اینکه بیان کنیم جواب سوال نردسین کجا هستی رو بگیم و همین که در مورد شغلمون بگیم که این عبارات رو نوشتیم. بهتون پیشنهاد میکنم حتما به عنوان تمرین سعی کنید موارد دیگه‌ای که اینجا گفته شد اما توی این تمرین نیاوردش رو شما خودتون بنویسید، یعنی یکی یکی بیان کنید در کجا هستم و بعد شغلتون رو بیان کنید. این یکی از راه‌هایی است که شما بتونید مهارت نوشتاریتون رو تقویت کنید و بهتر و بهتر بنویسید و جلو برید و راحت‌تر البته کلمات رو به خاطر بسپرید. نوشتن خیلی کمک میکنه به یادگیری سریع و بهترتون. مرسی که همراه هم بودید و امیدوارم که تمامی مطالب آموزش داده شده در این ویدیو رو یاد گرفته باشید. هر سوالی داشتید میتونید بپرسید، راهنماییتون میکنیم و البته یه مژدگونی برای دوستانی که برامون توی کامنت ها پاسخ سوال رو نوشتن. توی در طول این ویدیو چندین سوال پرسیدیم و ازتون خواستیم که پاسخش رو توی کامنت ها برامون بنویسید. لطفاً وقتی که دارید کامنتتون رو مینویسید کنار کامنتتون یوزرنیم اینستاگرامتون رو بنویسید تا ما بتونیم باهاتون ارتباط بگیریم. قراره که یک سورپرایز داشته باشیم برای دوستانی که کامنت میذارن، پس منتظرتون هستیم. اگر هنوز کانالمون رو سابسکرایب نکردید یادتون نره سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. وقتی زنگوله رو میزنید خود یوتیوب به محض اینکه ما ویدیو آپلود میکنیم براتون یه نوتیفیکیشن میده، یه پیام میده که بیاید ویدیو رو ببینید. مثل همیشه ترکچه لکالن بیزیم لکالن هوش شکالن.